آمریکایی با ایرانی یه بار با هم میرن داخل شیرینی فروشی. آمریکایی میبینه هیچ کی حواسش نیست، 3 تا شیرینی میندازه تو جیبش و میان بیرون. بعد به ایرانی میگه نگاه کن، به این میگن حیله آمریکایی ها. ایرانی میگه پس بریم منم یه چشم از هنرم رو نشونت بدم. آمریکایی میگه باشه. برمیگردن شیرینی فروشی، میگه 3 تا شیرینی بده، میخوام واسه جادو کنم. شیرینی فروشه هم شیرینی ها رو میده. ایرانی یکی یکی همشون رو میخوره. بعد شیرینی فروشه میگه پس کو جادوش؟ ایرانی میگه تو جیب آمریکایی رو نگاه کن، صحیح و سالم پیداش میکنی.